بریم ببینیم این شیر بلوچ این دو سه روز داخل اینستاگرام چه قوقای بپا کرده و چند تا کامنت ها زیبایی رو بخونیم خود شما. نفیر ربنای غم از آن به وقت انزوا، نمازهای وحشت از جنازه های سایه ها. ببین شبان گریه را در ابتدای نامه ام، نمیرسم به انتها که خسته از ادامه. به نام چشم های تو، به حرمت نگاه تو، به سجده می رود قلم به سمت قبلگاه تو. دوباره می نویسم از شکنجه های روزگار که خسته می کشد مرا به پای چوبه های به درد می نویسمش، به آه تا بخوانیم، بخواه تا بگویمت امید زندگانی. زمانه میبرد مرا به پرتگاه زندگی و بسته دور گردنم همیشه یوغ بردگی. شبانه کوچ میکنم به سرزمین خاطرت، به خاطرت شدم شبی پرنده مهاجرت. دوباره دیو قصه ها خزید لای دفترم، تمام شعرهای من شکست پیش باور. سکوت میکنم ولی غمی به قدر آسمان، ببین که زخم میزند به بند استخوان. به بغض واژه ها قسم که بی تو لال میشدم، منی که منزوی ترین غزل سرای عالمم.